سلام بچه‌ها، چه خبر؟ خوش اومدیم به ویدیوی امروزمون. یه گیم پلی خیلی طولانیه، فکر کنم براتون دقیقا 18 دقیقه، ولی فایت های خوبی توشه. حتما ویدیو رو ببینیم. از مغز بازی خیلی زیادی توش استفاده شد، فایت زیادی هم توشه. حتما ببینید، امیدوارم خسته نشید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، کانال منو ساب کنید، زنگوله بعدش هم بزنید تا از ویدیو بعدی با خبر بشید. کامنت برام بذارین دیگه. خیلی عشقید. تا ویدیو بعدی، let's go. کار طولانیه، حوصله کن. پرکار بودن به خیلی چیزا بستگی داره. مهمترینش انگیزه است. وقتی به آینده فکر کنی کم کار میشی. ببین رپ یه اسب وحشیه که سوار کار نداره. نمیتونه کسی ازش تو ایران مایه حلال وار دراره. تا جایی که هنرمند هیچ فرقی با یه خلاف کار نداره. پس هر کی سر میز ما اومد بگو که قرارداد نیاره. اینه که تا قسطا زیاد شد کم کم ورسا کم شد. از اون طرف چه جرمایی که با یه امضا حل شد. یعنی که سلیقه طرف همیشه دخیل وسط. همینه تحمیل نظر نتیجه تخریب اثره. ولی وقتی که از سرت آب بگذره کلن میگی بهتر خودم تکلیفو یکسره کنم. تا اینجا عمرمو ضرر کردم، هزینه‌شم میدم. من که تا همینجا اومدم پس بقیه‌شم میرم. منی که از اعتماد بیجا هنوز آبستنم، ولی در نهایت میدونم اینو که باعث منم. دیدم اونا که با خنده جلو میان ناکسترن، در آخر دیدم متکی به مشتی خاکسترم. فهمیدم فقط پدر مادر میگه پسرم دخترم، بقیه که این اسمو ببرن مفبرن. دخترم با ولم کن، حرکت کاملا فله. یارو علنی میخواد با چش تو رو حاملت کنه. میگه تو پسرم، این قدمت رو چشممه. میبینی پاش برسه حاضر گردن تو بشکنه. هر کی میخواد شیکم تو سفره کنه تا به خودت بیای اون دورای نقطه شده. من دیوونه میرم بیرون ولی عاقل میرم خونه. دیگه هیچی نمیتونه منو غافل گیرم کنه. حتی اون که با شخصیت یه صدای سلامت میگه دارم میرم فلانجا ولی کرایه ندارم. میگه کمک کنم که از بقیه خواهش نکنه. فردا میبینی همونجاست، یارو کارش همونه. اینه که شک از تو خیابون و کوچه میاد و مغز تبدیل میشه به هوش سیاه. اینجا بچه تمرین میبینه با یه لحن محکم. اول از همه یاد میگیره اون بیرون همه گرگن. میفهمه فقط خودشو ببینه بقیه همه نوکر. و بالاخره شک به آدم و درون ذات بچه گرگن. تو اون سن آرزوهاش مثل ناموسشه، ولی نابودی آرزوها میشه آموزش بعدی. یعنی آینده هات بهت تحمیل شدن. بذار منظورم و یه جور دیگه تکمیل کنم. یادم بچه بودم تو جمع یکی صدام کرد. بزرگ جمع بود یکم نگام کرد. بهم گفت میخوای چی کارشی؟ بهش گفتم فضا نورد. گفت پول رو زمین دنبالش تو فضا نگرد. تو درساتو قبول شو فضا مزا پیشکشت. با دوتا جمله میخواست آرزوام هیچ بشه. میدیدم همه نمه میخندیدن زیر لبی. میخواستم که آب شم برم زیر زمین. الانم زیر زمینم وقتی خوردم از همه لگد. حداقل اینجا هیچکی منو مسخره نکرد. اونی که رو نداشت تو داشت ولی میدونست چشه. مدام با خودش گفت از این بدترم میتونست بشه. هرچی بود گذشت فقط جای زخمش مون. مینویسم و بالا میره گردش خون. روزی رو میبینم جوری حالم خوبه که چسبیدم به سقف. اون روز اگه منو دیدی فقط بگو حقش بود. البته شاید فکر بکنی که موزیک شغل منه، ولی نه، موزیک یه عشقه که توم شعله وره. ولی در واقع این روزا هدفهام تو بیراه اسیره. سن که میره بالا میفهمی بیمایه فتیره. اسمم رو از فردا نه، میگین چرا؟ خب فردا از ما بهترون میام، ما میریم کنار. نمه دورو براتو خالی میکنن و میبینی میپیچن. مثلا آینده رو میسازم، میگیری چی میگم؟ یه وقتی میرسه پیر و چروکیده شی. خطای صورتت راه مرگ و کروکی کشی. میخوام اون روز کنار دریا باشم، کف پامو بذارم تو آب و تماشا کنم نوه هامو. تو ساحل باهاشون بازی میکنم، گل میخورم. بعد خسته میشم رو ماسه ها شل میکنم. باد خیام میره بالا به یاد ایام. یه حال کمیاب، یه حس عجیب داره جریان تو رگام. با این رویا سرگرمم فقط. حقیقت به هم گفت که برگردم عقب. انگار یه تکون، یه زمین لرزه منو دوباره برگردوند به همین لحظه.
به من راه چاهو یاد دادن نه راه و چاهو. افتادم تو چاه همونجا رو آب و جارو کشیدم. کی میتونست بره جلو بهترم من؟ اینا که اسم بردی همه مثل پسرم من. ببینم اینا زمان شروع ما کجا بودن؟ حالا تیکه میندازم واسه ما شاغلام شدن. اینا تو وان هموم خونشون ناخدا بودن. دم در آوردن واسه ما ناغلا شدن. این همه سال کارو بینم کی دید؟ اینا میخوام بگم این زیر زمین اینم کلید. میکروفون تو دست تو یعنی اتم دست داعش. بهتره که این کلید بمونه دست صابش. نظر تو خود جوشه، سالم نیست، بو میده، کد روشه. منو نقد نکن از خودت تو مایه بذارین. 100 تومنی پاره های لای هزاری. همین مونده اینا برام تز بدن. فقط بهت اینو لای پرانتز بگم ما خیلی کارا کردیم نگفتیم که ریا نشه. این روزا قضاوت هر کی هر رو قیافشه. واسه من این قصه ها عادیه. همه قاضی شدن این استعداد ذاتیه. بری میگن فرار کرد وطن فروش. اگه بمونیم میگن یارو اطلاعاتیه. زنده باد حاشیه تو مغزش چیاس یارو. آدم حساب کار دستش میاد. کار درستو میکنی میگن قصدش ریاض. کاری هم نکنی میگن قلبش سیاس. من کارم غمگینه چون بارم سنگینه. کم بوده گذشته‌ام فقط بارت تامینه. وقتی سوار زندگیم داره راحت در میره اون لحظه است که خودکارم با کاغذ در میره. من رپ نکردم رو شکم سیری واسه کلکل و بچه بازی یکم پیریم. اونم قابل احترامه حاصل استعداده. چون حرف خاصی توش نیست فاقد اعتباره. با رپ میشه در جنگ تاخت. با رپ میشه فرهنگ ساخت. با رپ میشه رویا رو نشون داد. با رپ با کلمه میشه دنیا رو تکون داد. مطمئن باش من این واژه ها رو واسه وزن و قافیه به هم دیگه وصل نکردم. من این واژه ها رو بالا آوردم از حقیقت تلخی که هضم نکردم. از روزگار میگذرم نشونه میگیرم و توی خال میزنم. گذشته ها رو مثل پوست مار میکنم. صدامو از تو شهر خونه های میهنم میشنوم. از روزگار میگذرم نشونه میگیرم و توی خال میزنم. گذشته ها رو مثل پوست مار میکنم. صدامو از تو شهر خونه هاش میشنوم. موندگار میشوم. ذهنم جوونه ولی مخ پیره. چشمم از دید زدن زن لخت سیره. وقتی که صبح تا شب مثل جخت خیره به دفتری که ورقاش داره به چخ میره. خب دیگه پف زیر جفت دیده هام یعنی استرس و بیخوابی قفل ایده هامو باید جمع کنم و بریزم به کل زیر پام. تش باید برم بی نتیجه مفت زیر خاک افت خیز ما به قلم نکتیز یاس. همه توی خیابوناییم با کلی نقاب. اونی که رو به روته و داره گل میگه باد. روی همه چی دقیقه تو کلیه هات. صبح میشه باز که البته صبح نیست وسط زوره. وقت میره واسه خالی کردن عقده. نشستی به تماشای رفتن عمرت. اغرب تنده راه مصرف قرصه. توی کله جای مغز معدن سربه. جایگزین آب شده شربت سرفه. نون تو خون تو خونه شده برکت سفره. هنر واسه هنرمندا مدرک جرمه. تش فقط ازت میمونه دفتر کهنه. کف زمین بشینی در حسرت قله. تو بحث منطقی همیشه مغلط برده. اصل حرف فقط جنگ و اسلحه گفته. از روزگار میگذرم نشونه میگیرم و توی خال میزنم. گذشته ها رو مثل پوست مار میکنم. صدامو از تو شهر خونه های میهنم میشنوم. از روزگار میگذرم نشونه میگیرم و توی خال میزنم. گذشته ها رو مثل پوست مار میکنم. صدامو از تو شهر خونه هاش میشنوم. موندگار میشوم. اگه سوژه کاغذ آچارت منم تو مهره نیستی. اگه باشی بازم آچارت منم. با یه عطس فیدی مغز چرکی لنگ بیتی یه مطلقی توی بحث جدی. البته مهم نیست که ببیننت بدیده چی. واسط مهم اینه که تو فقط شنیده شی. بحث من یه خطر جدیه که پیش رومونه. نفوذ یه جنونه که میکنه ریشه تو جونت. سکوت مرگباریه که حس میشه تو خونه. وقتی هم خون تو شیشه هستم شیشه تو خونه. اینا رو دیدیم بعد میریم میگیم که دشمن زبونه. ببین دشمن زبونه چون که مک فقط لفظیم. تو عمل فقط به ترکوندن هم کمر بستیم. و طبق عادت سبب اصلی یعنی بغل دستی. میخوای به هر بهونه شده بهش بپری. چرا که فکر میکنی تو از همه فرشته تری. تمام تصورت از این سرزمین یه جهنمه. اینه که میخوای یه راست بری تو بهشت بری. میگی باید برم اینجا دیگه کلم پوسیده. اینجا پر از یأسه اونجا پر از امیده. ببین وقتی غذای گندیده لای مبل مونده باشه هر جا نقل مکان کنی بازم خونت بو میده. آزادی آرامش اینا حرف نمادین خودته. ولی خصلتایی تو ما نهادینه شده که هر جا بریم با ماست. یه فاز عجیب و غریب تضاد شدید بین سنت قدیم و جدید. تو میری اونجا اونا اینجا غارشونو کندن. حتی توی تحریم به ما بارشونو پک فروختن. و خیلی ساده قالمونو کندن و حالشونو کردن ایشونو تک تک. تموم واژه ها رو نوشتم تو خلبتم. الان تو گوشت نیستم من در اصل تو کلتم. فک زدم میرم جلو همین خطو. تو میخوای سلیقتو بشنوی یا حقیقتو. اینا میگن سرکوب کنم حرفامو بریزم تو خودم.
خودم. نه من حقیقت رو کشیدم رو خودم. میگن اونا که اصل زحمت تو کشیدن و خودن، را که باز شد بقیه بشینن بخورن. نه تو کتن نمیره تو رو نمیدونم، ولی من راه بی نتیجه رو شروع نمی کنم. من از سرکوب رویاهای خودم سکو ساختم، دیگه چاقو تو رویای بقیه فرو نمی کنم. Remix by Two Condits. تو جنوب‌شب دستبر آماده است فرو کنه واسه 500 کن داشتم تو این بازیم لندلود ماها رو بیت لندن و گمرون مافاکا. صبح سای پارتی ما میکوبیم اونا دکور نباشه مارکت تعطیل بکن. گو خورد بده 405 پژو ببرن صد کرج کسکشو. واسه رپ فارس امسال خون دست اومدیم مارکتو بکنیم رنده. میاد ارفورس زیر پام زود قبل اینکه بیفا رو بکنیم هنده. هنوزم پشت میکم خون صد نمیشیم مقایسه ولی شاید نسیه تو عددا خودشون حرف میزنن دیگه مهم نی کی دیریک کرده. واسه رپ فارس امسال خون دست اومدیم مارکتو بکنیم رنده. میاد ارفورس زیر پام زود قبل اینکه بیفا رو بکنیم هنده. هنوزم پشت میکم خون صد نمیشیم مقایسه ولی شاید نسیه تو عددا خودشون حرف میزنن دیگه مهم نی کی دیریک کرده. تپش قلبم شبخیز تو فول هاوس هم نیست پوکر. دافه اصر اومد اسمش جنی عقبش گنده است و ریس لوپس. آوازم ترکید مثل بمب انتحاری رادیو اکتیو لوکش. شیلد فارس هم المپیکم انحصاری نان فانجبل توکن. صد کرج کسکشو بریم نگاهیم. زنجر شده رفت فاتح محمد و لندن و هم با خلوت شده شهر قورباغه هفتیر کش شده سکا. پشمک تو من نمیخوری خندم میگیره لفتا. یعنی لندو بعد جد دست بخفان باشه هر جاش. مفنت از گروه در بکتوریا اومد و سین خاک شدم پس فال میکنیم رندوم سولاخای تنگ و طور شاقی 17 بار زدن اپوش میدیمش بالا 40 مین دیسپک رفته تو کستن از شیشه ایستک. مامان ما استانبولیه تو زود بس مامان تو استثنایی تو نوش مگیه کرج بیای پک صدی و میکنیم تو چونت ما 5 مین کنیم چیه تک بهت میگیم کتامین مامانت ارزاز توی 5 مین. آخرین بار تو سفیس شیش مامان تو ریوار کرش تو نیستی زیر چرخ و فلک بکه بیستی. ما تو کرج اسکواد فیکسیم میخونیم تو طرف خارج از زد نمیدونی چقدر واردم من بیرلتم پلوت غالبا خست اسم تو رو گاهی چالتم کرد ایکیو بیس سرت کیوته. من میگم دریل مثل تیوبین یا نمیاد سرت نیوته اون دیل رو بردارم پیوتی. من تنهایی میکنم همت به تجاوز کرده سینیور تو پس خوری بر اسب قسمت خودم وایرال میکنم ویدیو. تو تهران محمد گلگوهر تو لندن اوبی مورد دیگه تولیوان نیستش سویج چون فکرش شده این کودن. اینا میندازن تیکه من میگم رو نسل چار پر شد از حرکت فول. تو استوری هم دیگر رو میکنن فشکش ولی توی دایرکت دستن پشت میدن هر مدل کونی واسه ویو گنگ بیشن پشت مایی که مشتیگول. تو آرتیستی فقط تو بیوت ولی من میخونم میسوزونی فیروز. تو درگیر اینی باشه اکسات اچ من ورس بیرم میشه لفظام اسمی وقتی تو میگی گنگم میشم مرسی. چاقال من معلم بود شبیه میکسی رو هم نمیتونید برید دمید رنج. من میخونم از سم اسپید تا لیگ وین مینویسم تو 5 دقیقه 20 بیت. چاقال نمیرسه سنیج به بیگ بر کیه مثل من باشه درا پاشگاه گنگ نمیشی حتی باشه لباسات شبا میزنن 2 نفر دیسکو داری میزنی وسط کلاب و استاپ. من مارکتو میگم با یه ام پی تیری وقتی تو داری تو این قصه میگی توهم میزنی روی جنس خفنی جم کن بودو بابا ریدی. ندارم با کسی که من دشمنی ولی نمیره توی کتم مفری. من تو تاپ 10 آرتیست نسل 4م چاقال تو تشم اون وزگلی جریان رپیه بیخ خوول کن بیف میخوای بیا رو بیتام تست کن 10 مین کارت 20 بیت فلفورد درسته قوتت بینمت پیتون. هر روز دورتر از دوستای تو هر روز بدتر از روزای خوب دورتر میشیم و تو بکن نزدیک من از آزادی میگم تو بخون از ایفل. حلای تنهایی بد حالی میده وقتی دنیا زیر پات سرپای میشه خیس واسه حرفات توش هر جایی میشه تیز. گرم دل تو سرمایه دیگه نی تا جام نخوری زمین نمیتونی باشی جام حرفمو نفهمی نمیتونی باشی پام مغز تو میکنم پیر باشی دستتو میارم حتی اگه دیو باشی. شده دنیا تایف آبیمون 20 جاری دورشی بنگاری خوابیم مریض آلوده مثل هوای تهرانیم قفل و وحشی مثل شبای تهرانیم بگذریم ما دوست داریم قانونو بشکنیم حرفای سازنده رو بشنویم انقدر راه بریم تا بشیم بهترین. از سر صبح که باز میشه پلکام تا وقت خواب که خواب میره چشمام باز کتابش باز باشه قصه چی داره ادامه داستان زندگی. تو دوست داشتی بشم سر برو حداقل بزنم ویولون ولی میسازم دیریل انگلیسی مازندران با من شده شیکاگو همه ترپی و ویزون فوقا بیگناه دنبالت میفته ناجا. قسم خوردم واسه نجات آدما رفیقام گفتم نیارن کلاکا رپونه واقعی نداره ترس که فلو بوم دارم قد نوار غزه هنوزم رپ میکنم واسه سول با اینکه تنم پر جای زخمه لای دورو بریام پشتمون حرفه اینا میخوام منو بکننم خفه میگه رپ پا واسم نقطه ضعفه ولی منو ساکت نمیکنه این دفعه. از شیکاگوام فقط بود بالا خوام دنبال کننده فقط بود بارا باز
خودم پادگان صدام کانادا بهم فوش میدادن جای ماشالله شدم پیکاسو واسه پیکاشون شما لسیدی میباره بارون تو میخواستی بشم دکتر پسرت لجند شده تو خیابون من روی بیت مادر میگم شما میتونید فقط از یکسان بگین جاقال تو رو با لفظام میگم از وایسام کونی تا برسام بگن و دانلود نشدی که آی سیمانکی ولی یه جور بگامت که اکرام بشی تو که بچه سنی باید تیم جمع کنی که بتونی حریف کیمان بشی میام بالا سرت با دوتا عشق است با دوتا شوتی لفظامو اسکی میدین این توتی چاقال تو ربی میکنم تو قوطی جلوتون گندم جلو من کوچی چاقال من میخونم میریزن پراز لفظات کسیره نمیدم جواب یه جو بکنم روی بیت خراب کدافت هی بگه بنازم حلال بابا تو که هیچی نیستی جز هیتر نمیشی هیچ موقع جای فیمس شانس آوردی گفتی از اکسم وگرنه میرفت و کلت که آقا تو میگشتی دنبال اسمم میکردم رپ لفظام نوب تو وقتی شیر داری میچرخه توی جنگل بدون نمیشه خود کفتاشا نیست میخونه دنشا حریفام نوب نمیشم ارزا کار من قول میره بالا امسال میخونم گنگ نمیدم امضا بابا این رپ نیست میخونه دنشا حریفام نوب نمیشم ارزا کار من قول میره بالا امسال میخونم گنگ نمیدم امضا من که رو جلوت گفتم درت نیستی حالا هی بگیر چاقال فاتوشو برام این سری برام چت باز کنه دیگه تضمین نداریم خارتو نگام دافا چند باری نخ داد بهم ولی خب آری حالشو نداشت دیگه برو استنی پپ بگیر که بازی تو خارتو نگام پا خدا رپ فارسی عاشق خزر صادر روستا خونه چوبی تو محل من تعصب بچ محلامو میکشم گدک تک سنه را آتیش زدیم تیمی بی کلک بیت انداختم بالا اومد پا همه وسط بک یکیو زدم و شدن همشو سقط دک نشنیدی منو پمی خود گوشات تو سمک سوک داره حاجیتون حتی بشینه تو سمن من شدم اونی که تا بیام تو پاشیتمه نتم خاموشه چون خبر داغ تو حاشیه‌مه وصله میگن چون فقط فالو داره فلانیو من به یه جا وصلم که پایونر ماشینمه روزی که به این هنر مبتلا شد فهمید که هیچی نمیشه شبیه قبل سلامتی چشمای دشمنمون که اسممو ببینن این بالا روی سطح اشتباه ها برامون تجربه شد محاله بزنه دیگه میخی و سنگ سلامتی چشمای بدخوامون که مبادا ببینن ازمون یه روی سطح روزی که به این هنر مبتلا شد فهمید که هیچی نمیشه شبیه قبل سلامتی چشمای دشمنمون که اسممو ببینن این بالا روی سطح اشتباه ها برامون تجربه شد محاله بزنه دیگه میخی و سنگ سلامتی چشمای بدخوامون که مبادا ببینن ازمون یه روی سر درآمد خرج حیوونا میشه جابلان تو مچ پرادوار خوابونده با پرایدو پیترا فشاری میاد صدامت تو باندو تحدیثشون اینه مسخره کنن زان تو از جنس خودمی تو اگه ایرونی پوشی تو گوش و گوشی یا تونم من بدون پوشی بدخوام نمیرسه حتی پا شوالی رش رفیقام لاهیجان میسازن ازش کلوچه نوشی خدا رپ فارسی حاکم خزر صادر روستا بوغلمون تو بغل واسم افتخار یکی بهم بگه دهاتی چون تعصب بچ محلامو میکشم یدک رقیبا پهن دورشونه نوار خطر آکی ویدئو میزنه با یه گوشی تو سفر حتی ببافن دروغ پشتش بخورن قسم ناسا تو آسمون ایران منو میکنه رسد روزی که به این هنر مبتلا شد فهمید که هیچی نمیشه شبیه قبل سلامتی چشمای دشمنمون که اسممو ببینن این بالا روی سطح اشتباه ها برامون تجربه شد محاله بزنه دیگه میخی و سنگ سلامتی چشمای بدخوامون که مبادا